إذا بتريدوا يلا يلا إذا بتريدوا قمة الجبال هناك ثلوج. هنا بعد فترة بصير في ثلج. اینجا برف میاد البته اندکی بعد. تليفون جمهوری اسلامی ایران در همه شرایط پشتیبان ملت لبنان و مسئولین لبنانی است. ما دنبال برهم زدن چیزی نیستیم. نحن لا نسعى وراء نسف أي شيء. ما دنبال حل مسائل است. بل نحن نريد حل المشكلة. ما در همه شرایط پشتیبان ملت لبنان است. وفي كل الظروف نحن واقفين إلى جانب لبنان. اونهایی که به هم میزنن نتانیاهو و دار و دسته او هستند. الذي ينسف الأوضاع هو نتنياهو وأنصاره وأعوانه. دوستان و دشمناتون رو بشناسید. فعليكم التمييز بين أصدقائكم وأعدائكم. حزب الله یک جریان رشیدی است. حزب الله هو طيار صلب ورشيد. و ملت لبنان هم ملت رشیدی است. وإن الشعب اللبناني هو شعب عظيم. و خودشون میدونن چیکار کنن. وإن حزب الله هم بأنفسهم يعرفون كيف يتصرفون. ما در همه شرایط از مقاومت حمایت میکنیم. نحن مثل ما قلنا سندعم المقاومة وفي ظل كافة الظروف. ولی خودشون میدونن چیکار بکنن. تفاصيل جيدة. شكرا. که رسانه ها اینجا هستن معمولا باید در مورد آب و هوا صحبت بکنیم. هوا چطور بود؟ ونتمنى في الحقيقة أن الجو لطيف زي لبنان ولكن شوية أبرد. في قمة الجبال هناك ثلوج. هنا بلبنان بعد فترة بصير في ثلج. اینجا اسلامی ایران در همه شرایط پشتیبان ملت لبنان و مسئولین لبنانی است. إن الجمهورية الإسلامية الإيرانية ستقف إلى جانب الجمهورية اللبنانية حكومة وشعبا وفي كافة الظروف. مخصوصا در شرایط فعلی که شرایط سختی رژیم صهیونیستی برای ملت لبنان ایجاد کرده. و این رو ما یه وظیفه میدونیم که از ملت لبنان و خواسته های اون حمایت کنیم. ونحن نعتبر هذا الوقوف واجبا لنا في إطار دعم الشعب والحكومة اللبنانية. و امیدواریم هر چه زودتر شرایط کشور شما بهبود پیدا کنه. ونتمنى وفي أسرع وقت ممكن أن تتحسن ظروفكم وظروف بلادكم. و مردم عزیزی که از مناطق جنوب مجبور شدن به بخش‌های دیگه برن بتونن به خانه‌های خودشون برگردن. سفر ما برای این بود که بگیم ما در همه شرایط از ملت لبنان و مسئولین لبنانی حمایت میکنیم. ما دنبال برهم زدن چیزی نیستیم. نحن لا نسعى وراء نسف أي شيء. ما دنبال حل مسائل است. بل نحن نريد حل المشكلة. ما در همه شرایط پشتیبان ملت لبنان است. وفي كل الظروف نحن واقفين إلى جانب لبنان. اونهایی که به هم میزنن نتانیاهو و دار و دسته او هستند. الذي ينسف الأوضاع هو نتنياهو وأنصاره وأعوانه.
يلا بيعدوا الآن. طفش سيارة يا زلمة، عم بيطفوا فيها موقف.